یکی از بازیافت‌های جالبی که در اکسپوزیسیای آثارخانه ملی به نمایش گذاشته شده است عمود سنگی سلطنت میباشد. آن از بازیافت‌های جالب تاریخی به شمار رفته به عهد برنج منسوب است. اشیای مذکور از سنگ ساخته شده حالتش خوب میباشد. عاید این سنگ‌ها دو عقیده وجود دارد. یکم گویا رمز قدرت بوده، آن را در بالا یا درون قبر قدرتمندان و ثروتمندان می‌گذاشتند و ابرقدرتی آنها را نشان می‌داد. دوم با این گونه سنگ‌ها گویا پوست حیوانات را هموار کرده سپس از آن لباس تیار می‌کردند و آن را سنگ اتو می‌نامند، یعنی به صفت دستمال امروزه استفاده می‌کردند. این اشیای تاریخی منسوب 1002 تا میلاد بوده از شهر حصار به دست آمده است. برای دیدن و از نزدیک شناس شدن با این بازیافت نادر مرحمت با آثارخانه ملی.